Oh my god, you chose my video to watch between millions of contents that are available in here? Okay, so as appreciation, I take a good care of your most valuable asset, which is your time. Guys, this is Kimi. I'm a language learning coach and a native Persian speaker who helps you learn Farsi ASAP. How I do that? I teach you most usable vocabulary, proverbs, phrases, and idioms you probably find in Iranians' lives, conversations, books, movies, songs that you cannot find their meaning on the internet. Some of the proverbs in Persian language doesn't have any equivalent in English, so I will explain them to you patiently and just keep watching until the end of the video, because I want to tell you the story of one of our mostly common proverbs. I provided both Persian and English subtitles, so don't forget to use them for a better understanding. And in the end of the video, I will tell you one of the secrets to help you learn any languages faster. بزن بریم. از این و اون نیست، از ماست که بر ماست. از ماست که بر ماست. ریشه ضرب المثل از ماست که بر ماست به شعری از ناصر خسرو برمیگرده. روزی ز سر سنگ عقابی به هوا خواست و اندر طلب طعمه پر و بال بیاراست. بر راستی بال نظر کرد و چنین گفت: امروز همه روی جهان زیر پر ماست. چه زمانی از این ضرب المثل استفاده کنیم؟ این ضرب المثل زمانی به کار برده میشه که فرد یا افرادی کار اشتباهی انجام بدن و باعث به وجود اومدن دردسرهای بزرگی بشن. همچنین در موردی گفته میشه که شخصی از نزدیکان خودش مثل فامیل خودش یا آشنایان خودش آسیب ببینه. این ضرب المثل بیان میکنه که هر اتفاق و حادثه زندگی که برای کسی به وجود میاد نتیجه و عاقبت کار خود اون فرده و مقصر دونستن و سرزنش کردن دیگران به خاطر اون کار اشتباهه. هر انسانی دارای عقل، اراده و اختیاره و برای هر کاری باید فکر کنه. اگه کسی به خاطر سهل انگاری و اشتباه خودش دچار مشکلی شد، قبل از هر چیزی باید اشکالات و اشتباهات خودش رو قبول کنه و دست از غرور و خود بزرگ بینی برداره. در غیر این صورت دوباره اشتباهات گذشتش رو تکرار میکنه. البته که همیشه افرادی هستن که به جای اصلاح اشتباهاتشون دیگران رو مقصر میدونن و دقیقاً همین افراد تو زندگی همیشه شکست میخورن. ضرب المثل از ماست که بر ماست نقش خود افراد تو زندگیشون رو یادآوری میکنه. یعنی ما مسئول کارهای خودمون هستیم، درسته؟ حالا با هم دیگه بریم مثلا ببینیم داستان این ضرب المثل چی و از کجا اومده. حالا بریم ترجمه این شعر رو به فارسی امروزی با هم دیگه بخونیم. Please subscribe if you didn't yet to support me and also click on the bell so you will receive notification as soon as I upload a new video. And when you like the video, share the video and leave a comment for me. It's really big help for my videos and for my work. Thank you so much. Now let's skip to the good part. یه روز عقابی برای شکار در آسمان شروع به پرواز کرد. در حالی که از شکوه و زیبایی بالها و پرواز بلندش مغرور شده بود، گفت: اکنون جهان زیر پای منه. هر حیوان و هر موجودی که در زمین باشه از چشم تیزبین من دور نخواهد بود. اگه موجودی به اندازه یک ذره کوچک در دریا باشه یا پشه‌ای بر سر علفی تکان بخوره، من اون رو خواهم دید. در همین وقت ناگهان تیرانداز ماهری تیری را به طرف عقاب پرتاب کرد. از شانس بعد تیر مستقیم به بال عقاب خورد و اون رو به زمین انداخت. عقاب مغرور بر زمین افتاد و مثل ماهی افتاده در خشکی بیقراری می‌کرد.
بالهاش رو باز و بسته میکرد تا بلکه بتونه دوباره پرواز کنه. با خودش گفت تعجب میکنم که این تیر که از جنس چوب آهنه از کجا با این سرعت به طرف من پرتاب شد. در همین زمان نگاهی به تیری که در بالش فرو رفته بود انداخت و دید که تیر از پر عقاب ساخته شده. پس همون لحظه با ناراحتی گفت هیچ کس رو نمیشه سرزنش کرد، چون هر اتفاقی که برای من افتاد به خاطر غرور و خودخواهی خودمه. نه از این و نه آن، بلکه از ماست که بر ماست. همچنین میخوام ضرب المثل هایی که شبیه به این ضرب المثل از ماست که بر ماست رو بهتون بگم. اگر دوست داشته باشید میتونم داستان ضرب المثل ها رو هم براتون تعریف کنم. کافیه فقط توی کامنت برام بنویسید که کدوم رو دوست دارید و من داستانش رو در ویدیوهای آینده براتون تعریف کنم. خود کرده را تدبیر نیست. خودم کردم که لعنت بر خودم باد. کرم از خود درخته. من از بیگانگان هرگز ننالم که با من هر چه کرد آن آشنا کرد. Now I want to keep my promise and tell you one of the ways you can learn any languages faster. I won't tell anybody this secret because it's based on my own experience. Pay attention to your daily schedule. What do you spend most of your day doing? First, choose a small notebook that you can carry with you everywhere. Now, write the words and sentences that you use most during the day in your own language. Now, it's time to translate the vocabulary and phrases you are using the most during your day in the language you're going to learn. Use these words and phrases for about a week or so until you completely memorize the words and phrases. It's a secret that probably not every polyglot will tell you. By doing this, you will help your brain get used to the language you're learning, because your brain has to feel comfortable with the language you're learning. Try the method and tell me the results. Also, you can record a short video, upload it on YouTube and tag me. In this way, you help many more people to improve their language learning skills. ممنونم که تا اینجای ویدیو همراه هم بودید. به زودی میبینمتون و خدا نگهدار.